اگر میخوای همچین شیرین لطیفه های خونگی خوشگل و خوشمزه‌ای داشته باشی تا انتهای ویدیو با من باش. اول سفیدهای تخم مرغ رو به همراه آب لیمو و نصف مقدار شکر داخل همزن میریزیم و با دور تند همزن هم میزنیم تا جایی که قشنگ بافت پفکی به خودش بگیره و بعد میذاریمش داخل یخچال. در مرحله بعدی زرده های تخم مرغ رو به همراه وانیل و مابقی شکر با دور تند همزن به مدت 5 دقیقه هم میزنیم و تا جایی که مادهمون اینجوری کرمی بشه و بعدش سفیدا رو از یخچال در میاریم و زرده ها قاطی میکنیم و در مرحله بعدی نشاسته ذرت رو به همراه آرد قنادی و بیکینگ پودر توی 3 مرحله بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. البته به حدی هم بزنین که مادهتون شل نشه که توی پایپ کردنش به مشکل نخورین و بعدش داخل قیف میریزیم و روی کاغذ نسوس شروع به پایپ کردنش میکنیم و برای توی فر قرار دادنش من درجه فر رو توی کپشن براتون مینویسم، اما حواستون باشه که المنت بالا رو روشن نکنین و بعد از اینکه فر داغ شد روی درجه 160 تا 170 بذارین و بعد اجازه بدین کاملا شیرین لطیفاتون خنک بشه و ما بینش خامه قنادی قرار بدین و برای تزیینش هم از پودر پسته استفاده کنین.